آموزش حلیم رو داریم خدمتتون، یا حلیم خوش‌طعم و کشدار. حلیم اصولی باید کش آمدنش خیلی مهمه و قلق میخواد. مواد اولیه رو خدمتتون عرض میکنم، یادداشت بفرمایید. نیاز داریم به گندم پوستکنده که 400 گرم گندم پوستکنده داریم که ما اینو با آب به اندازه کافی پختیم و کاملا نرم شده و شکفته. نیاز داریم به 300 گرم گوشت گوسفندی، میتونیم از گوشت بوقلمون، گوشت مرغ و گوشت گوساله هم استفاده کنیم. ولی اگر از گوشت گوسفندی و از گردن گوسفند استفاده کنید خیلی کش و بافت حلیمتون بهتر میشه. پختیم گوشتمون رو، هم آبش رو نگه داشتیم و گوشت هم ریش ریش کردیم. بله. نیاز داریم به نمک که میزانش ذائقه‌ای هستش و 1 قاشق چای خوری دارچین، کنجد و عسل و شکر هم برای روی حلیم برای دکورش استفاده میشه. مرحله اول ما باید کامل گندم که پختیم رو با آب گوشت مخلوط کنیم در غذاساز. قدیم به جای غذاساز یعنی اصولی تر و سنتیش بله گوشت و گندم رو با هم میکوبیدن، ولی خب یه مقدار سخته، ما میخوایم یه حلیم آسون و راحتی باشه براتون دیگه. بله. این چقدر باید بپزه که به این شکل در بیاد گندم ما؟ زمان پختش چقدره؟ حدود 4 ساعت بستگی به نوع گندم داره. بله. ولی که حتما گندم پوستکنده استفاده بشه. آب گوشتمون هم به میزان کافی اضافه میکنیم. اگر زمان نداشتیم میتونیم از جوی پرک استفاده کنیم برای حلیم. بله. به مقداری که در رسیپی هستش جوی پرک بهش اضافه میکنیم به جای گندم. جوی پرک هم میپزیم؟ بله بله. و بعد اونم زمان پختش همین قدره؟ نه جوی پرک نیم ساعت زمان پختش هست. بله. زمانی که زمان نداریم بله فرصتمون جوی پرک استفاده کنیم. خب 1/3 گوشتمون رو داخل میکسر اضافه میکنیم. مخلوط کن. بله. فارسی رو فارسی بله. وقتی گوشت رو توی مرحله اضافه میکنیم خیلی باعث ایجاد کشسانی بهتر میشه. ما بقیه گوشت رو برای اینکه محو نشه در حلیممون آخری اضافه میکنیم. به این بافت که رسید بله ما مابقی گوشتمون رو به همراه 1 قاشق دارچین اضافه میکنیم. یکی از نکاتی که خیلی مهمه برای اینکه گندممون سفت نشه هیچ وقت نمک رو اول به حلیممون اضافه نمی کنیم. حلیم وقتی که حاضر شد که من خدمتتون نشون میدم تو اون مرحله ما نمک رو اضافه میکنیم و مدت 5 دقیقه باز رو حرارت ملایم قرارش میدیم. نمک رو 5 دقیقه آخر 5 دقیقه آخر بله. دارچین هم تو مرحله آخر که آخر میکسر بله. الان مخلوطش میکنیم دارچین هم اضافه میکنیم. الان مخلوط که شدن تمام مواد، این مواد رو باید روی حرارت به مدت 1 ساعت الی 1 ساعت و نیم مدام هم بزنیم، حرارت بسیار ملایم. بله. تا به این بافت برسیم. من خدمتتون خیلی دارچین داخل حلیم نمیریزن ولی شما پیشنهادتون اینه که بریزید داخل حلیم. بله خیلی طعم و عطر بهتری داره حلیم. به این بافت که رسیدیم ما نمکمون رو هم اضافه میکنیم. و مخلوط میکنیم و مجدد الان 5 دقیقه باید روی حرارت قرار بگیره و بعد سرو میکنیم با دارچین و کنجد و شکر هم میتونیم دکورش کنیم. از کره آب شده یا روغن‌های محلی هم برای دکورش میشه استفاده کرد. یه چند نکته رو خدمتتون عرض کنم. برای مقوی‌تر شدن حلیم ما میتونیم 100 گرم از گندممون کم کنیم و به جای 100 گرم نخود آبگوشتی بهش اضافه کنیم. برای بچه‌ها خیلی بهتر مفیده و پیشنهاد میشه که این کارو بکنید. اگر حتی زمانمون کمتر از نیم ساعت هم بود برای تهیه حلیم خیلی فوری میتونیم
به میزانی که گندم داریم یعنی 400 گرم رو از آرد گندم استفاده کنیم به همراه آب و گوشت پخته شده. حالا گوشتش رو میتونیم برای اینکه زمانمون صرفه‌جویی بشه از مرغ استفاده کنیم که زودتر میپزه. بسیار خوب. حالا روش‌های سریع‌تر درست کردن حلیم رو هم بهتون گفتیم. اگر که این ساعت فرصت دارید از جوی پرک استفاده بکنید، سریع بپزید و بعد مخلوطش بکنید. اگر خیلی زمانتون کم از آرد گندم استفاده از آرد گندم به همین میزان هستش. با آب باید مخلوط کنید. با حدود 1.5 لیتر آب 400 گرم آرد رو مخلوط کنید، به اون غلظتی که می‌خوایم میرسه. بعد نکته کشدار شدنش این بود که حسابی در واقع گندممون و گوشتمون رو مخلوط بکنیم. میکس کاملا باید گندم و گوشتمون کامل میکس بشه. گندم ها باید خیلی خوب پختش انجام بشه و کاملا شکفته بشه. و حتی اگر یک بار از گندمتون پختین و دیدین دیرپز هستش، میتونید 12 ساعت قبلا گندم رو خیس کنید که پختش آسان تر بشه. بسیار عالی. حالا با این گندم پخت، کلا زمان پخت حلیم ما از زمانی که گندم رو میپزیم تا زمانی که آماده میشه بیشتر از 5-6 ساعته، درسته؟ بله. حدود 6 ساعت زمان. فقط 1.5 ساعت زمان اصلیش هم زدن مداوم حلیم هستش. این هم زدن مداوم روی حرارت ملایم خیلی به بافت حلیممون کمک میکنه. بسیار عالی، خیلی متشکرم.